سر سفره امام زمان علیه السلام نشستند، مراجع تقلید، مجتهدین، حوزه های علمیه، و با تحمیل این نظریه بر مردم که ما وارثان پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم هستیم و ما مترجمین اهل بیت علیهم السلام هستیم و ما سخنگویان اسلام هستیم و بقیه باید از ما اطاعت بکنن، و گفتن این عمامه ما عمامه پیغمبر صلی الله علیه و آله و این لباس ما لباس پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم، و احترام ما بر شما واجب، و رد کردن و شک کردن در قول ما کفر بالله. و این را قبل از خمینی، بروجردی هم همین را میگفت، قبل از ایشان مجتهدین دیگر همین حرفا را میزدن. در اینجا دوستان عزیز، کسانی که آمدن قول خود را برای مردم حجت قرار دادن و دین خدا قرار دادن و مردم نگفتند که نه، در حقیقت آنچه دین خداست قرآن است و کلمات ائمه هدات معصومین علیهم السلام،